امروز ما آخر از همه اومدم. آخر از همه که نه دیگه، امروز من آخر کاری اومدم سراغ. قبل هر کاری یادتون باشه که این علف‌های علف‌های هرز رو در بیاری. به این بچه غذا دادی؟ نه. بهش غذا نمیدی؟ خب برای مزه‌دار کردن مرغ من اول بهش زردچوبه زدم. الانم یکم پودر ادویه مخلوط که مخصوص مرغ و ماهیه بهش اضافه میکنم. یه حفره های ایجاد میکنیم درون مرغ، بهش سیر اضافه میکنم که عطر خوبی بهش بده. روغن از قبل کمی داغ کردم. درشو میذارم که هم سرخ بشه هم آروم آروم مسلوخ بشه با حرارت کم. سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امروز میخوام باقالی پلو براتون درست کنم. همونطور که دیدین مرغ مزه‌دار کردم و گذاشتم سرخ بشه. حالا منم توی این فاصله باقالی‌ها رو پاک میکنم، بعد ادامه کارم با من ببینید.
باقالا آدم میخواد پاک کنه یه دست بر آدم نمیذاره، همه رو سیاه میکنه. تا من باقالی ها رو پاک کردم، مرغم هر دو طرفش سرخ شد. الان اینو میذارم کنار. خیلی کم روغن میریزم. باقالی ها رو هم که شستم بهش اضافه میکنم. هوای امروز هم به شدت گرم شده، قرار فردا بارون بیاد، برای همین امروز باده گرم داریم. باز شفید خشکم بهش اضافه میکنم چون شفید تازه نداشتم. یکی دو حبه سیرم رنده میکنم توش میزنم. شما اگه سیر دوست نداری میتونین حذفش کنین. همین زردچوبه. حالا اینا رو حسابی تفسش بدید. یکم نمک هم بهش اضافه میکنیم. شما اول آبتون رو به اضافه یه قاشق نمک بذارین که حسابی به جوش بیاد. وقتی که به جوش اومد برنجی که از قبل یکی 2 ساعت جلوتر خیسش کردین رو بهش اضافه کنین. اگه از اول اینا رو همه رو با هم بذاریم بپزه، برنجمون لاب میگیره و اون برنج دوندونی رو که انتظارش داریم و به ما نمیده. برای تهدیگش از سیب زمینی استفاده میکنم. میتونین از نون لواش استفاده کنین، هر چی خودتون دوست دارید. این باقالی سفید و اینا هم که دیدین یه 5 دقیقه حسابی تفتش دادم. الان همینجا دیگه با برنجم توی این آبکش قاطی میکنم. حرارت زیرش هم کم میکنم که یه نیم ساعت اینا برای خودش آروم آروم دم بکشه.
این مجون استثنایی هم که میبینین دراره که حتما یه روز آموزش اینم براتون میذارم. اینم از باقالی پلو با مرغ امروزمون. امروز ما آخر از همه اومدم. آخر از همه که نه دیگه، امروز من آخر کاری اومدم. بهار و این روزا دیگه من حسابی سرم شلوغ هم همینجا تو مزرعه خودم، هم تو شالیکاری یه مقدار قابل توجه ما زمین شالیکاری هم داریم که بایستی بالاخره یه ساعته یه روزای اونجا سر بزنیم و به خاطر همین من یه مقدار کمتر هستم و مینا جان بیشتر آشپزی میکنه و با غذاهای مینا خانم ما در خدمت شما هستیم. در خدمت چی گفتم؟ جالب اینه که من تا سن 15-16 سالگی اصلا از باقالی پلو بود، مخصوصا باقالی خورش اصلا نفرت داشتم، اصلا نمیخوردم. بعد از سربازی من خوردم، بعد از سربازی من باقالی پلو علاقه من شدم خوردم. بعد دیگه کم کم با باقالی خورش هم آشنا شدیم، یه ذره با هم دیگه چشمک زدیم، نامه دادیم، دوست شدیم. بعد دیگه با باقالی خورش هم ازدواج کردیم. نکته اصلیش اینه که بعد سربازی من این آلبرتو درست کردم. آره واقعا اصلا تو جوان نمرد خیلی دست کمال داری. اصلا باقالی قاطق رو واقعا راست میگی. ما اون نامه شماره تلفن به تو بس کرده بودم، با باقالی قاطق نرد بودم، با باقالی قاطق آشنا نشد. باقالی قاطق واسطه بود. اصلا درستش اینه که مینا خانم هر چیزی که درست کرد بنده خوردم و با چاچا گفتم جان چقدر خوشمزه جالب تو بگیر. بعد دیگه فهمیدم که یک باقالی خورش هم آدم میتونه بخوره. ولی جدا من الان خود باقالی قاطق رو با هیچ غذای عوض نمیکنم. قبل از سربازی ولی عشق من توی غذا از همه بیشتر مایشور، باقالی، سیر، پنیر و همین چیزا بود دیگه. غذایی که گیلانی ها سر بجار میخورن بهش میگن غای نهار یا غیر نهار. یه غذایی هست که بین صبحانه و نهار سر زمین میخورن. پلو معمولا پلو رو تا سر زمین میبری یه خورده سرد میشه. با باقالی و خیار و سیر و مایدودی یا مایشور اینا رو میخورن با ماست و با پنیر حتی کنارش هست.
جدیدن دیگه کوبو سبزی و اینا همش اضافه شده. آره یا گوجه خورشت الان جدیدن باش گوجه خورشت، قبلا گوجه خام گاهی بود. خب یه روز درست کنیم همچین چیزایی رو. آره اگر علاقه دارید ببینید یا خاطره ای ازش دارید دوست داشته باشید یه روز قاینار درست میکنیم. اسب پادو دیدی ده اینجا است، میکنه. بله. این هوا فقط مصطفی هاره میدونم نجات بده. دوری تاها هم باید کم کم دیگه ما عادت بکنیم. بالاخره 2 سال دیگه تاها میره سربازی، بعدم دیگه یه نفر پیدا میکنیم تاها بره خونه بخت. تاها رو به غلامی بپذیرن، بره غلامی بکنه. الان برای ما قیافه میگیره، تو فیلم ها شرکت نمیکنه. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه و برای شما یادآور خاطراتی بوده باشه، لذت برده باشید. لطفا مثل همیشه با کامنت های خودتون، با لایک های خودتون ما رو حمایت کنید. خانواده ما، کانال یوتیوبی ما واقعا به حمایت شما نیاز داره. به دلیل همون چند ماهی که ما کار نکردیم کانال واقعا ضعیف شده و ما چشم امیدمون به دستای شماست که با کامنتاتون بنویسید و لایک بزنید و حال بدید ما رو به سمت جلو. براتون شب و روز و ساعت خوبی رو آرزومندم. ایام به کامتون. روزتون بخیر.